بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. دوستان عزیز، بینندگان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در برنامه زیبای شگفتی های آفرینش خوش آمدید دوستان عزیز. این برنامه هم یکی از مهمترین و زیباترین برنامه ها هست که مسائل مهم دین و زندگی را خدمت شما عرض میکنیم. وقتی که ما واژه شگفتی ها را به زبان می آوریم و همچنان واژه آفرینش را به زبان می آوریم، هر یکی این دو واژه برای خود مفهوم و معنای خاص دارد. هدف ما از این برنامه دوستا چیست؟ این یک برنامه جدیدی هست، شگفتی های آفرینش. اولین موضوعی که در رابطه به همین برنامه جدید ما بحث میکنیم در رابطه به آفریدگار هست، یعنی خالق این جهان هست. وقتی که ما آفرینش میگوییم به این معنی است که در این جهان آفریدگاری هست. وقتی که آفریدگار باشد، بعد از او آفرینش صورت میگیرد. پس عقیده ما مسلمانان و ما مؤمنان این هست که در این جهان خالق یکتای هست، آفریدگار بزرگ و مدبری هست، خالقی هست که تمام جهان به دست از او هست، خالقی است که تدبیر این جهان را می کند. این جهان را آفریده هست و تدبیر این جهان هم به دست همون ذات اقدس الهی است. این است موضوع یا برنامه جدید ما. دوستا، موضوع شگفتی های آفرینش چند بعد دارد این موضوع. یک بعدش است که خداوند در این جهان بزرگترین و کوچکترین مخلوقات را آفریده است. مخلوقاتی است که هر کسی او را می‌بیند و مخلوقاتی است که هر کسی او را دیده نمی‌تواند و حتی مخلوقاتی است که هرگز انسان او را دیده نمی‌تواند. از دید ما انسان ها پوشیده هست. مخلوقات و آن چیزهایی را که خداوند متعال در این جهان آفریده است، بزرگترش هر کس می‌داند و می‌بیند. ولی آن مخلوقی که کوچک هست، بلکه کوچکتر هست، اون شاید ما و یا هر کس دیده نتواند. پس در این جهان دوستا سه نوع مخلوقات هست. سه نوع مخلوقاتی هست. یکی مخلوق است که هر کس رو دیده میتواند، یعنی مخلوقات بزرگ خداوند که از او جمله آسمان هست و آن کائناتی که در آسمان ها هست. دوم زمین هست و آن مخلوقاتی که در روی زمین هست. این هر کس دیده میتواند. مثلا ما در قرآن کریم بارها خداوند متعال وقتی که یاد میکند اعوذ بالله من الشیطان الرجیم خلق السماوات والارض وما بینهما الله الذي خلق السماوات والارض وانزل من السماء ماء الذي خلق 7 سماوات طباقا. خداوند اول آسمان ذکر میکند، خلق السماوات، خلق السماء، الله الذي خلق السماوات والارض. چرا خداوند متعال اول آسمان ذکر کرد؟ سما یعنی آسمان. هدف از آسمان کدام آسمان هست؟ در قرآن کریم دو نوع عبارات استعمال می شود. یکی سماوات هست و یکی سما است. الذي خلق
السماوات والارض و انزل من السماء. در همین آیه که در سوره ابراهیم هست، در اخیر سوره ابراهیم، در اینجا خداوند متعال همه اردو واژه را استعمال کرده است. الله الذي خلق السماوات والارض و انزل من السماء ماء. در این متوجه باشین دوستان، وقتی که سماوات جمع سماع است، یعنی صیغه جمع است. جمع به این معنی است که در دنیا 7 آسمان موجود هست. خداوند 7 آسمان را در این جهان آفریده هست. لذا در آیات بعدی هم داریم که خداوند متعال فرموده است که خلق 7 سماوات، 7 آسمان. وقتی که 7 شد با این معنی است که 7 هفت میگوید. با 7 چی مناسب است؟ صیغه جمع مناسب است که خداوند 7 آسمان آفریده است. ولی ما انسان ها تنها تعامل ما با یک آسمان است که او را در احادیث هم ذکر شده است که سماع دنیا میگوین، آسمان دنیا. وقتی که خداوند متعال فرمود که خلق 7 سماوات طباقا، طباقا به این معنی است که یکی بالای دیگری، طبقه با طبقه، یعنی یک آسمان است بعد از آسمان دومی است، 3 4 5 6 7 آسمان است، یکی بالای دیگری. ما ایمان داریم که 7 آسمان هست. ما انسان ها ایمان داریم که 7 آسمان در این دنیا هست، ولی آسمان محسوس یکی هست که او را سماع دنیا میگوید. شما در روز روشن یا عموم انسان ها در روز روشن آسمان میبینن و خاصتا ببینن وقتی که نو آفتاب طلوع میکند، یعنی نو آفتاب طلوع میکند، یا مثلا حتی قبل از طلوع آفتاب بعد از طلوع فجر آهسته آهسته دنیا روشن میشود. در همین وقت است که آسمان اولین چیزی که ما میبینیم آسمان میبینیم، چرا که آسمان بالای ما هست. و بعد از وقتی که آفتاب طلوع میکند و طلوعش کامل میشود، باز در اونجا نور آفتاب خیلی زیاد میشود، آسمان هم دیده میشود، حتی در نور آفتاب هم دیده میشود. ولی بعد از عصر شما اگر ببینید وقتی که دوباره آهسته آهسته آفتاب طرف مغرب می رود، یعنی غروب می کند، در اینجاست که باز آسمان ما می بینیم. این آسمان نیلین، آسمان نیلی که تمام انسان ها و تمام بشری را می بیند. پس بزرگترین مخلوق محسوس، بزرگترین مخلوق محسوس به این معنی است که او را ما حس میکنیم، میبینیم به حاسه بصره خود. آسمان میبینیم به حاسه بصره خود. این چی است؟ او آسمان دنیا هست. باز خداوند متعال بعد از آسمان چرا الله الذي خلق السماوات والارض و انزل من السماء، بعد از آسمان متصل زمین خداوند یاد میکند. ولی چرا ارض خداوند ذکر کرد؟ به خاطر از که ما انسان ها در روی زمین زندگی میکنیم، در حالی که در این جهان میلیون ها بلکه میلیاردها سیاره و ستاره هست. سیاره و ستاره هست، حتی میلیون ها بار از زمین که بزرگتر هست. ولی خداوند متعال بعد از ذکر آسمان متصل زمین یاد میکند. به خاطر چی؟ دی حکمت چی هست؟ حکمتی است که ما انسان ها در روی زمین زندگی میکنیم، بسیار دور نمیرویم. ما گفتیم مخلوقاتی که در این جهان هست 3 نوع است. یکی مخلوق است که او را ما میبینیم که یک نمونش آسمان بود، زمین بود و ما بینهما، چیزی که در بین زمین و آسمان قرار دارد. او کدام هست؟ بزرگترش آفتاب هست که در روز طلوع می کند، بعد از او مهتاب است که در شب طلوع می کند و در عین وقت، در وقت شب ستاره های هم طلوع می کند که او را قرآن عظیمشان برای ما به واژه مصابیح یاد کرده است.
ولقد زینا السماء الدنیا بمصابیح، ما آسمان دنیا را توسط چراغها زیبا ساختیم. مصابیح یعنی جمع مصباح است. مصباح چراغ را میگوید و مصباح همون چراغ را میگوید که در قدیم زمان مردم از نور از او در وقت شب یا در تاریکی از او استفاده میکردن. چراغ‌های کوچک کوچکی می بود، در او تیل می انداختن و یا روغن می انداختن، بعد از او را روشن میکردن، مردم در روشنی از او می نشستن و از او استفاده میکردن. ولی خداوند متعال گفت که ستاره ها را هم تشبیه کرده به مصابیح. چرا؟ به خاطر از اینکه این چراغ هم برای مردم روشنی میدهد و ستاره ها هم آسمان چی کرده است؟ هم روشن ساخته است و هم زینت داده است. ولقد زینا السماء الدنیا بمصابیح. این یک چی بود دوستا؟ اولین نمش بود که از جمله مخلوقاتی که ما انسان ها او را میبینیم او چی است؟ بزرگترش آسمان است، بعد از در بین زمین و آسمان مثلا آفتاب، مهتاب و ستاره و سیاره هاست و کهکشان هاست. دومش زمین هست. زمین هم یک مخلوق محسوس است که میبینیم او را. این زمین است که ما بالایش راه میرویم، بالای زمین خانه آباد میکنیم، در زمین کشت میکنیم، در زمین درخت ها میروید، گل ها میروید، نباتات میروید، در روی زمین آب هست، دریاها هست، بحرها هست، اقیانوس ها هست، در روی زمین کوه ها هست، جنگلات هست، در روی زمین انسان ها زندگی میکند، حیوانات زندگی میکند، چارپایان زندگی میکند، پرنده ها زندگی میکند، حشرات زندگی میکند. پس در روی زمین چی است؟ هم انسان ها هست، حیوانات است، نباتات است، جمادات است. این همش در روی زمین هست. لذا خداوند متعال والارض در قرآن کریم ذکر کرده است که خداوند آفریدگار زمین هم هست. این هم از جمله مخلوقات محسوس است که او را ما میبینیم. نوع دوم مخلوقات خداوند نوع دوم مخلوقات خداوند آن مخلوقات کوچکی هست. آن مخلوقات کوچکی است که توسط ذره‌بین دیده می شود. هر کس او را دیده نمی تواند، ولی توسط ذره‌بین ها دیده می شود. ذره‌بین چی را می گوید؟ مثلا همون شیشه را می گوید که کوچکترین مخلوقات زنده را برای ما چی می کند؟ نشان می دهد. مثلا غیر زنده خیلی زیاد است. شما ببینید امر ریگ چقدر کوچک است جسمش، خاک است بسیار جسم کوچکی دارد، ولی همیشه وقتی که جمع میکنیم دیده میشود. خداوند مخلوقات کوچکی را آفریده است که هر کس او را دیده نمیتواند، ولی توسط ذره‌بین ها دیده میشود. خاصتا در علم طبابت یا علم پزشکی. در علم طبابت یا در علم پزشکی این نوع دومی از مخلوقات خداوند خیلی با او تعامل دارن. چرا؟ یک چیز است که او را در علم طب یا علم پزشکی به نام ویروس یاد میکند و یا میکروب یاد میکند. ویروس ها و میکروب ها. ویروس و میکروب دیده نمیشود. مثلا ما غذا میخوریم، اگر غذا کمی خراب شده باشد دو میکروب های هست، دو ویروس های هست که او را ما دیده نمیتوانیم به چشم، ولی وقتی که امو غذا در ذره‌بین ها گذاشته شد بسیار واضح معلوم می شود. بسیار واضح معلوم می شود. و در این وقت مثلا دوستا وقتی که یک شخص بیمار می شود، مریض می شود، می رود به پیش پزشک و یا دکتر یا طبیب. اونجا تست خون از او را می گیرد. چی می کند؟ تست خون از او را می گیرد. یعنی به خاطر آزمایش خونی از او را آزمایش می کند، خونش می گیرد. وقتی که همین خون در چی می گذارن؟ در همون میکروسکوپ ها که میکروب های کوچک نشان می دهد،
در اینجا میبینن که در همین خون چقدر میکروب هست، چقدر ویروس ها هست. پس این ویروس ها و این میکروبات توسط چی دیده شد؟ توسط ذره‌بین ها یا توسط میکروسکوپ ها که امو اجسام کوچک زنده را هم برای ما نشان میدهد. پس همین اجسام کوچک هم چیست؟ از مخلوقات خداوند است. از مخلوقات خداوند است. این نوع دومی از مخلوقات خداوند در این جهان هست. اونجا مخلوقات بزرگ، در اینجا مخلوقات کوچک. مخلوق بزرگ در مقابل مخلوق کوچک است. مخلوق بزرگ هر کس دیده میتواند، ولی مخلوق کوچک هر کس دیده نمیتواند. حتی از جمله نه تنها موضوع میکروب و میکروسکوپ است یا مثلا ویروس ها هست، یک چیز دیگه است به نام هسته. مثلا ما میگیم که بم های هسته‌ای یا بم های نووی که میگوین، این چی است؟ یعنی همون ذراتی است که هر کس او را دیده نمیتواند و توسط همون ذرات چی میشود؟ چیزها درست میشود. پس این اجسام کوچکی هست، ولی این که آفریده است، این خداوند متعال آفریده است. این خداوند متعال آفریده است. این نوع دومی از مخلوقات خداوند است. نوع سوم مخلوقات خداوند که او به مسئله ایمان تعلق میگیرد دوستا. نوع سومیش او ماورا دید انسان ها هست. ماورای دید انسان ها ما او را دیده نمیتوانیم و دید اونها برای ما انسان ها ناممکن هست الا اگر خداوند خواسته باشد. که او مخلوق چی است؟ فرشتگان هست و جنیات هست. فرشتگان و جنیات. فرشتگان خداوند آفریده است، از نور آفریده است. فرشتگان خداوند از نور آفریده است و فرشتگان هست در این جهان. فرشتگان در این جهان هست ولی او را ما نمیبینیم. از جمله فرشتگان تنها جبریل علیه السلام بود که او را پیامبرا دیدن و پیغمبرا پیام خداوند آوردن و دیگر مثلا فرشتگانی است که پیغمبرا او را دیده است. اینها هم موجود است، در آسمان هستند، در زمین هستند. خداوند برایشان وظایف مختلفی داده است. و دیگر نوش که او را هم از دید ما پنهان است، او را عالم جن میگوین، جنیات. اونها هم در این جهان هستند. عالم جنیات هم در این جهان است ولی ما اونها را دیده نمیتونیم. ولی ایمان داریم که فرشتگان هم هست و جنیات هم هست ولی او را ما دیده نمیتونیم. به اساس ایمان به وجود اونها ما چی هستیم؟ معتقد هستیم. پس این سه نوع مخلوقات است که خداوند ای را آفریده است. این برنامه موضوع اولی این برنامه بود که انشاءالله آهسته آهسته در رابطه به شگفتی های آفرینش ما میپردازیم که خداوند در هر مخلوقش که در این جهان آفریده است دو شگفتی ها و عجایبی است که انشاءالله خدمت شما در آینده بحث میکنیم. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه وسلم.